نحوه فعالسازی ریل ویو گرافیکس در سالیدورکس، قطعت رو از این به این تبدیل کن. خیلی خب، در بعضی از کامپیوترها به صورت پیشفرض در واقع فعال هست این دستور برای ما. حالا مثلا اونایی که از کارت گرافیک کوادرز استفاده میکنن به صورت خودکار براشون فعاله، ولی خب برای اکثر ما که در واقع از جی فورس استفاده میکنیم باید بریم و خودمون فعالش کنیم، یعنی به صورت پیشفرض برای ما فعال نیست. خیلی خب، من یک مدل آماده دارم، یا اینجا یک چنین مدلی هستش که در واقع در اینجا دارید میبینید یک حالت دایره‌ای و کروی داره برای ما. خیلی خب، حالت دیفالتش در واقع اینجوری هستش، یعنی اگر وارد قسمت ویو خودمون بشیم، قسمت دیسپلی یه قسمت وجود داره به اسم ریل ویو گرافیکس که اینجا کاملا غیر فعال هستش برای ما. خیلی خب، چطور اینو فعال کنم؟ اینجا باید در واقع بیام و از گزینه ویندوز آر استفاده کنم. قسمت ران برای من باز میشه. اینجا باید اون دستور ریجستری ادیت رو سرچش کنم که حالا ساده ترش رج ادیت هستش اینجا برای ما. اینو سرچش میکنم و این صفحه برای من باز میشه. اینجا باید از گزینه HK current user استفاده کنم و وارد قسمت سافتور خودم بشم و اینجا برم و سرچ کنم سالید ورکس رو پیدا کنم. سالید ورکس که استفاده کردم، حالا ورژنش برای من 2019 هستش. سالید ورکس رو در واقع میگیرم و میام و از گزینه پرفورمنس در واقع استفاده میکنم، وارد گرافیکس خودم میشم، هاردور رو میزنم. اینجا باید اول وارد گزینه کورنت خودمون بشیم و اون رو کارت گرافیکی که ما خود لپتاپمون داره رو در واقع اینجا در میاریم. خیلی خب، این هستش. در واقع این رو باید کپی کنم در اینجا و در قسمتی که بهتون جلوتر میگم باید پیست. یه قسمت حالا میام به قسمت پایینتر GL تو شده رو خودمون وارد میشیم. اینجا در واقع این رو باز میکنم. حالا بسته به اون کارت گرافیکی که داری باید انتخاب کنیم. حالا مثلا برای من انویدیا هستش، میام از گزینه NV 30 یا 40 براتون استفاده میکنم. اگر گزینه‌های دیگر هستش اینجا میخوام از آدر میتونید استفاده کنید و بسته به اون کارت گرافیکی که دارید رو بعد اینجا بزنید. خیلی خب، من از NV40 براتون استفاده میکنم. روی این رو در واقع بازش میکنم به این صورت براتون. حالا من قبلا این کار انجام دادم، اینو حذفش میکنم. اینجا میام کنترل رو میزنم، نیو هی رو در واقع خواهم زد. اینجا باید اون رو کنترل ویش کنید، یعنی در واقع پیستش کنید، این چیزی که اونجا کپیش کرد. خیلی خب، وارد این صفحه میشم، همون چیزی که اینجا ایجاد کردم. حالا مثلا از اینجا از خود صفحه میشه استفاده کرد. نیو رو میزنم، دیورد 32 بیتی رو در واقع انتخاب میکنم. این رو در واقع میزنم. چون این چیزی بر من باز میشه، نامش رو روی ورک اراوند باید تغییر بدم. نامش رو به این صورت براتون تغییر میدم، روش دوبار میزنم. از گزینه 0 براتون استفاده میکنم. حالا هر عددی که در واقع در کانال بهتون میگم که از چه عددی میتونید استفاده کنید. اینجا من از گزینه 0 براتون استفاده میکنم و جلو میرم ببینم درست میده به من یا نه، یعنی اون ریل ویو گرافیکس بر من باز میشه یا نه. خیلی خب، اینجا اول در واقع میبندمش، یه بار در واقع باید همون چیزی که ایجاد کردیم رو در واقع میاریم. ببینید به این صورت بر من تغییر میکنه. حالت گرافیکس هست که اینجا داریم میبینید، ریل ویو گرافیکس بر ما فعال شده و میتونید در این قسمت برای خودتون ازش استفاده کنید که یک چنین حالتی بر ما میگیره. خیلی خوب بچه‌ها، ممنون که تا اینجا با ما بودید. این 2 تا ویدیویی که در اینجا براتون قرار میدم حتما بزنید پیش و برید ببینید. خیلی کمکتون میکنه در آموزش سالیدورکس و آباکوس. بای بای.